سلام، خوش اومدید به یه ویدیوی دیگه از آموزش بلندر. تو این پارت میخوام براتون کفترچالی درست کنم. بهش متریال میدم، منتها اینجا تکنیکی که میخوام استفاده کنم متریال رو از خود رفرنس میخوام استفاده کنم و همچنین مدل سازیشم از روی رفرنس هستش. با من تو ادامه ویدیو همراه باشید. خب میریم سراغ مدل سازی. من این کیوب اینجا رو حذف کنم، وارد فرانت ویو بشم، شیفت A و اینجا از روی ایمیج روی رفرنس کلیک میکنم. خب اون عکس مورد نظرم رو وارد بلندر میکنم، یه خورده بزرگش میکنم و Shift A Mesh Cube. از قسمت مادیفایرها بهش ساب دیویژن سورفیس میدم و تا فعلا دوتا کافیه. یه خورده بزرگش میکنم که کل بدنش رو تقریبا در بر بگیره. تب رو میزنم، وارد ادیت مود میشم، میخوام بهش لوپ کات بدم. لوپ کات رو میتونیم با کنترل آر هم با شورت کات یعنی کنترل آر بهش لوپ کات رو اضافه کنیم، یا از همینجا هم میتونم بهش لوپ کات رو اعمال کنم. یه دونه دوتا و سه تا، فعلا سه تا کافیه. آر یه خورده میچرخونمش، اس کوچیکش میکنم. خب حالا وارد فیس میشم، این رو باید از طریق فیس اکسترودش کنیم. به همین طریق ما هی اکسترود میکنیم، هی بزرگ کوچیکش میکنیم تا اون فرمش بر طبق همین رفرنس یا همین عکسی که اینجاست در بیاد. کار خاصی نداره. میرسیم به قسمت نوکش. نوکش هم خیلی راحت اینجا ما کوچیکش میکنیم و به همین راحتی. و اما برسیم به ته قضیه، یعنی دومش. خب تا اینجای کار ما میتونیم همین ساب دیویژن رو هم حتی یه خورده افزایش بدیم تا اون کیفیت بهتری داشته باشه. خب اما برای پاهاش من میخوام از یه تکنیک دیگه استفاده کنم. بریم ببینیم. خب من شیفت A رو میزنم و از قسمت کرف یه بیزیر وارد میکنم، میارمش پایین. از قسمت تنظیمات بیزیر یه قسمت جیومتری یه خورده ضخامت اینو افزایش میدم. فکر میکنم 0.15 یعنی بهتر باشه. حالا رزولوشن فعلا رو همین 4 میذارم. اگه فیل کپ رو بزنید جفت سوراخ‌های اول و آخرش پر میشه. حالا فعلا ما مدل سازیش رو انجام بدیم. این هم مثل همون بالا روی آبجکت کلیک میکنیم و وارد تب رو که بزنیم وارد ادیت مود میشیم و این رو هم اکسترود میکنیم. کلا همین اکسترود و کوچیک کردن و بزرگ کردن و اسکیل کردن و روتیت کردن هستش. و بعد از اینکه ما این رو ترسیم کردیم روی آبجکت کلیک میکنیم، راست کلیک که کنیم وارد کانورت تو میشه و اون رو باید حتما به مش تبدیل کنیم. خب ببینید، برای اینکه ما این قسمت رون پاش رو بزرگ کنیم، ببینید به این شکل در میاد اگه همینجوری به حالت عادی بخوایم اسکیلش کنیم. اما اگه من اسم اینو گذاشتم حالا مواج کردن، این رو تیکش رو بزنیم و اسکیلش کنیم، اون تناسبات رعایت میشه و اینجوری خیلی بهتر میتونیم مدل سازیمون رو انجام بدیم.
برای ناخونهاش هم ما میتونیم این دوتا رو انتخاب کنیم، به سمت بالا اکسترودش کنیم و دوباره این دوتا قسمت بالا رو به سمت جلو اکسترود انجام بدیم. خب من این رفرنس اینجا رو موقتا هاید میکنم و وارد فرانت میشم. پای اینجا که قرار داره میتونم براش مودیفایر میرور رو بهش اضافه کنم. آبجکتمون همین پرنده باشه و وای رو میزنم. خب میرسیم به متریال همون تکسچر از روی رفرنس. خب من روی بدن پرنده کلیک میکنم و از همین قسمت متریال ها یا همین اینجا روی نیو متریال کلیک میکنم، وارد شیدینگ میشم و اینو یه خورده به سمت بالا میکشم تا ببینم. خب من همین رفرنس رو وارد محیط شیدینگ میکنم و به بیس کالر وصلش میکنم. حالا ادیت مود رو میزنم، کلش رو انتخاب میکنم، یو رو میزنم و پروجکت فرام ویو رو میزنم. وارد UV ادیتینگ میشم. از اینجا هم نمپد یک رو که میزنم و زد روی متریال و اینجا توی این قسمت من A رو میزنم که همش انتخاب شه، اسکیلش میکنم، بزرگ نمایی میکنم. این رو باید مطابقت بدیم و تنظیم بشه. خب همونطور که میبینید اون رفرنسی که پشت آبجکت ما بود، یعنی این دقیقا روی همین این پرنده ما اعمال شده. برای پاهاش هم از همین تکنیک استفاده میکنم. این رو هم کامل و مماس میارم روی این. خب این هم از این و پاهاش هم تکمیل شد. حالا میخوام یه ذره این رو شارپترش کنیم و بهش جزئیات بدیم. من روی این آبجکت کلیک میکنم، روی بدن پرنده‌مو و کنترل اسپیس رو میزنم و وارد فضای شیدینگ میشه. البته ما همین توی قسمت تب شیدینگ هم بریم اوکی هستش. از همینجا میتونید شما ببینید. من اینجا یکی کالر رمپ رو وارد میکنم به اضافه بامب. بچه این دو تا پنجره که آوردم با شیفت ای، یعنی شما شیفت ای رو که بزنید از همینجا میتونید سرچ کنید. کالر رو به بک وصل میکنم و از این قسمت هم به هیت متصلش میکنم و نورمال رو هم به نورمال. خب اتفاقی که میفته شما از همینجا میتونید ببینید تفاوتش رو. من از همین قسمتی که بامپ اینجا قرار داره، ببین اگه بامپ نباشه یه همچین تصویری به ما میده که جزئیات نداره و هرچی ما اینو بیشتر افزایش بدیم میبینید جزئیاتش هم بیشتر میشه. پس شما میتونید با این ترفند به آبجکتتون جزئیات بدید. خب حالا میتونم یه پلن هم به محیط اضافه کنم. خب از قسمت ورد من میتونم از قسمت کالر یه environment texture وارد کنم. روی اوپن باید کلیک کنم. شما میتونید از همون سایتی که توی ویدیوی پیش هم گفتم HDRI دانلود کنید. مثلا من روی نیچر که بزنم همین HDRI طبیعت رو انتخاب میکنم و وارد محیط میکنم. روی رندر میزنم تا نتیجه نهاییش رو ببینم و همونطور که میبینید نور محیط روی این پرنده اون رفلکشن و بازتابش اعمال میشه. خب اینم از پرنده‌مو من گذاشتمش اینجا. اگه دوست داشتید ویدیو رو لایک کنید و توی قسمت کامنت واسم نظراتتون رو بنویسید، من میخونم و در آینده حتما ویدیوهای خیلی خفن‌تری واسهتون میذارم. فعلا